سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه ویدیوی دیگه در مورد ضرر کردن و اینکه چجوری میتونیم ضرر کنیم رو دارم درست میکنم. امیدوارم که به درد بخور باشه. خب تو چارت طلا ما چند وقت قبل اینجا یه شکست رو به پایین داشتیم که دیلینگ رنجای صعودی که داشتیم به سمت بالا برامون ساخته میشد، اینجا شکسته شد به سمت پایین و ما توقع داشتیم که قیمت توی این دیلینگ رنج حرکت بکنه و وقتی که توی این دیلینگ رنج هستیم، یعنی دیلینگ رنج فعال ما توی تایم فریم روزانه همچین چیزی هست، خب ما میام اینجا آرایه هایی که داریم رو مشخص میکنیم و نگاه میکنیم ببینیم چیا داریم. یکی این اوردر بلاکی هستش که اینجا داریم، این بالای ریجکشن بلاک داریم، خود سقف دیلینگ رنج هست که میتونه بیاد یه سایه‌ای بندازه برگرده و حالا این اوردر بلاک هایی که بازیافتی هست، یعنی اوردر بلاک های پیشران یا پروپالژن بلاک ها رو داریم و در کنار اون یه سری سقف ها هم اینجا داریم که اینجا هم برای ما نقدینگی ایجاد شده. اینا هم سقف های مرتبط به هم هست که میتونیم اینم به عنوان یک استخر نقدینگی در نظر بگیریم به عنوان آرایه های گران فروشی. خود 50% این دیلینگ رنج و محدوده OTE ما هم جز آرایه های گران فروشی ما هستن و میتونیم توقع داشته باشیم که رو هر کدوم از اینا قیمت برگرده و بخواد به سمت پایین حرکت بکنه. خب در طول هفته گذشته که هیچ اخبار خاصی هم نداشتیم غیر از روز پنجشنبه، میبینیم که تو تایم فریم یک ساعته اگر نگاه بکنیم که چقدر حرکت‌های زیادی داشتیم که رو به بالا حرکت کرده و اینجا که روز دوشنبه هست، یعنی هفته ما از اینجا شروع شده. از این خطی که انداختم هفته ما شروع شده و این همه حرکت کرده اومده بالا و بعدش ریخته به سمت پایین. میبینیم که طبق همون ویدیو قبلی که داشتیم یه سری دیلینگ رنج ها داشتیم که قیمت توی ارزون فروشیشون نیامده بود. من حالا اینا رو تیرش کنم. دوباره اینجا یه دیلینگ رنج داشتیم که قیمت به ارزون فروشیش نرسیده بود. همون کارهای انجام نشده‌ای که داشتیم، این قسمت‌های ارزون فروشی مونده بود و اینجا هم دوباره یه دیلینگ رنجی داشتیم که اومد شکسته شد به سمت پایین و اومد ریخت به سمت پایین. با توجه به همین دیلینگ رنج بزرگه این که مال تایم فریم دیلیمون هست، ما میتونستیم توقع داشته باشیم که قیمت بیاد تو گرون فروشی به یکی از این آرایه‌هایی که داریم بخوره و از اونجا برگرده بیاد به سمت پایین. که حالا اگر نگاه کنیم اینجا تو تایم فریم دیلیمون ما یه دونه ریجکشن بلاک هم این بالا داشتیم که قیمت اومده خورده به اون و از اونجا برگشت داشتیم رو به پایین. روی هر کدوم از این آرایه‌هایی که تو تایم فریم دیلی مشخص کردیم، اگر مارکت شیفت تو تایم فریم یک ساعته میدیدیم، میتونست قیمت از اونجا برگرده و ما از اول هفته میتونستیم توقع داشته باشیم که قیمت بیاد توی گرون فروشی از یک کدوم از این چیزایی که مشخص کردیم که حالا اینجا یه استخر نقدینگی بود، اینجا ریجکشن بلاک بود و این وسط هم اوردر بلاک داشتیم. روی هر کدوم از اینا ممکن بود قیمت برگرده و مارکت شیفت بزنه و بعد برگرده پایین. پس ما یه همچین چیزی رو از حرکت در طول هفته میتونستیم توقع داشته باشیم. حالا یا به این شکل، یا میومد اینو جمع میکرد از اینجا میریخت پایین، یا میومد اینجا سقف‌های برابر دیگه میساخت توی اوتی برمیگشت پایین، یا هر مقداری از این حرکت رو میومد رو به بالا و از یه جایی برمیگشت به پایین به سمت ارزون فروشی تایم فریم روزانه. و اینجا هم که دیدیم توی ارزون فروشی نیامد، دیدگاه ما رو قوی تر میکرد که میتونه قیمت برگرده و به سمت پایین بیاد حرکت کنه، چون توی این ارزون فروشی هم نیامده بود و باید قیمت اونجا میومد. از طرف دیگه اینا رو که همه رو بذاریم کنار، ما اگر روی مدل‌های خرید و فروش بازارساز می‌خواستیم کار کنیم، میتونستیم اینجا
یک محدوده‌ای در نظر بگیریم و این رو به عنوان اوریجین احتمالی در نظر بگیریم و اینجوری در نظر بگیریم که اینجا یه محدوده رنجی هست که قیمت هی میاد پایین و بالا، اینجا میاد یه کفی میسازه، سقف میسازه و اینجا یه محدوده‌ایه و اینجا میتونه برای ما اوریجین باشه که بررسیش کنیم ببینیم که واقعا یه همچین چیزی هست یا نه و تا حالا که داره دیدگاه ما رو تایید میکنه که اینجا یه اوریجینی هست و این مدل فروش بازارسازه با توجه به اون دیلینگ رنج نزولی هم که تو تایم فریم روزانه داریم و اینجا هم که کارهای ناتموم هم داشتیم میتونست فازهای انباشت این مدل فروش برای ما باشه. اینجا دوباره یه دونه دیگه میتونست باشه و یه دونه هم اینجا باشه که اینا فازهای انباشت ما بوده که حالا هم این پایین ما با نقره واگرایی داریم هم این بالا که حالا بیاین همین الان هم با هم بررسیش کنیم و اگر نگاه بکنیم اینجا میبینیم که ما یک کف پایین تر داشتیم روی طلا و روی نقره تو همین محدوده‌ای که اوریجین در نظرش گرفتیم اینجا کف بالاتر داشتیم. حالا این یه ذره بیارمش پایین‌تر و بعد این شکست‌های رو به بالا ایجاد شده و مارکت شیفت زده و رفته بالا و اون بالا هم ما اینجا روی نقره سقف بالاتر داشتیم و روی طلا سقف پایین‌تر ایجاد شده و بعدش شکست‌های رو به پایین داشتیم. پس ما میتونیم اینا رو با هم در نظر بگیریم. یعنی اگر مدل فروش هم بخوایم روش کار بکنیم همینو میتونیم داشته باشیم و اینجا اولین تارگتیه که میتونیم داشته باشیم برای روند نزولی که داره طلا میاد به سمت پایین و از دیلینگ رنج تایم فریم دیلی هم که نزولی بود هم میتونیم استفاده بکنیم که اینجا اومده توی منطقه عمیقی از گرون فروشی و حالا میتونه بیاد برگرده و دیلینگ رنج دیلی ما رو هم حتی بشکنه که کفش تازه پایین تر هم هست. خب حالا رو اینا چجوری میشد اشتباه کرد؟ ما چجوری میتونستیم اینا رو ندونیم و روش ضرر بکنیم؟ این آخرین دیلینگ رنج سعودی طلا هست. تو تایم فریم یک ساعته دیلینگ رنجش رو مشخص میکنیم و چون داشته اینجا میشکسته هی میرفته به سمت بالا ما میتونیم بیایم تو تایم فریم دیلی بگیم روندمون خب رو به بالاه. روز دوشنبه و سه شنبه هم یه حرکت خیلی قوی رو به بالا داشتیم که این دوتا کندل باشه و میگیم که خب اینجا هم ما یه استخر نقدینگی داریم که حالا اگر با این بخوایم با هم در نظرش بگیریم بدنه ها با هم توی سطح، حتی با این یکی بدنه ها تقریبا یه جاست و اینجا میتونه سقفای برابر باشه که اومده به اون سقفایی که اون بدنه ها هست رسیده و برگشته حتی و ما بگیم اینجا ما یه استخر نقدینگی داریم. دو تا حرکت قوی هم تو دوشنبه و سه شنبه داشتیم پس قیمت داره میاد اینجا. دیلینگ رنج یک ساعته ما هم سعودیه از قیمت داره میاد سراغ این سقفی که این بالا تو روزانه مشخص کردیم و وقتی قیمت میاد تو ارزون فروشی بیایم تو تایم فریم 5 دقیقه به عنوان مثال و اونجا دنبال خرید کردن باشیم ببینیم چجوری میشه. این هم یه مدلیه که میتونیم روش ضرر کنیم دیگه و ما هم که میخوایم ضررها رو بررسی کنیم. خب اینجا قیمت اومده ببینید دیلینگ رنج رو اگر در نظر بگیریم اینجا قیمت اومده توی ارزون فروشی زیر اینم زده نه نزده حالا اینجا رسیده توی ارزون فروشی این کف ما رو اینو اگر در نظر داشتیم گول این مارکت شیفتر رو نمیخوردیم چون این کفه زده نشده اومده کفای برابر ساخته و ما اینجا میگفتیم خب قیمت اومده تو ارزون فروشی و بعدش مارکت شیفت زده اینجا یه اصلاح رو به بالا داشتیم بعد شکست معتبر اینجا آخرین دیلینگ رنج نزولی 5 دقیقه بوده و بعدش مارکت شیفت زده. البته
اگر اینجا رو ما بخوایم در نظر بگیریم مارکت شیفت نزده، چون ببینید سقف دیلینگ رنج رو با یک کندل شکسته، بعد همه رو برگشته پایین. اینو اگر بریم تو تایم فریم بالاتر نگاه کنیم چیه؟ اونایی که با من کار کردن الان دارن میگن سایه است. پس این شکست معتبری واسه ما نیست. این یک. اگر ما اینو شکست معتبر میگرفتیم میگفتیم خب این دیلینگ رنج سعودی حالا ساخته شده، توی ارزون فروشی یک ساعت هم اومده، حالا برگشته هم خورده به 50% یک ساعته، هم خورده به اوتی 5 دقیقه، همه چی درسته. پس من اینجا خرید کنم، استاپمو بذارم این زیر و اینجا یه ساعتی گیر کرده و بعدش با قدرت شکسته اومده پایین. چرا اینجا با قدرت شکسته؟ چون این اتفاقات حتی کسایی که تو آی سی تی هم درست کار نمی‌کنن رو وادار به خرید کرده و اینجا همه خرید کردن و اینجا باید سریع بیاد بریزه به سمت پایین که شما تا بیای تحلیل کنی و تصمیم بگیری از بازار افتاده باشی بیرون و بعدش اومده پایین. این هم میشه یکی دیگه از روش‌های استاپ خوردن. و حتی اینجا هم اگر بخوایم در نظر بگیریم، ببینید اومده به کف دیلینگ رنج رسیده ولی درست نشکسته و بعد برگشته یه ساختار سعودی اینجا ایجاد کرده و اینجا شما ممکن بود بیاین این دیلینگ رنج رو در نظر بگیرید، بگید کف یک ساعته رو درست نشکسته، نامعتبر بوده، بعد برگشته بالا، احتمالاً از اینجا میخواد برگرده و یه بار اومده تو ارزون فروشی رسیده، دوباره از اینجا شکست معتبر رو به بالا داشتیم و حالا توی این ارزون فروشی جای خرید کردنه و اینجا هر جایی که خرید میکردید بالاخره از بازار میافتادید بیرون و بعدش هم این همه حرکت رو به پایین داشتیم که تا آخر سشن صبح نیویورک روز جمعه و ظهر نیویورک جمعه همینجوری داشت میریخت. پس اینم باید همیشه حواسمون باشه که قیمت وقتی که اومد توی ارزون فروشی اینجا باید به ما تاییدیه بده. اگه بخوایم اینجا وارد شیم استاپمون رو بذاریم اینجا که اصلا از لحاظ استاندارد کاری هم به درد بخور نیستش و بعد از این همه مدت که صبر کردیم آخر سر هم استاپمون میخوره و مخصوصا این که این کف هم زده نشد. اینجا وقتی که اومد رسید اومد کفای برابر ساخت و بعدش این شکست رو به بالا داشت که تازه اینم شکستش معتبر نبود، بررسیش کردیم و وقتی که این اتفاق شما میبینید قیمت وقتی که داره میاد میرسه به اینجا بخواد بیاد این زیرو جمع کنه، خب همینو میاد پایین جمع میکنه دیگه، دلیلی نداره بیاد بالاش برگرده. پس اینجا دارن دوباره نقدینگی ایجاد میکنن که خریدارای بیشتری وارد بازار بشن و نقدینگی این زیر ایجاد بشه و اینجوری بیان با قدرت اونو جمعش کنن و بریزن ما رو بیرون. ولی اگر دیدگاه درستی داشتیم طبق اون چیزایی که اول ویدیو صحبت کردیم، ما حتی تو تایم فریم یک ساعته هم می اومدیم چی کار میکردیم؟ یک سوینگ پوینت رو در نظر میگرفتیم. غیر از همه اون چیزایی که اول کار گفتم، ما اینجا یک سوینگ پوینت هم داریم که اینجا یه سقف ساخته، یه کف ساخته، سقف نرفته سقف بالاتر بزنه و بعد اومده شکسته به سمت پایین و این سوینگ پوینت برای ما یک میتیگیشن بلاک ساخته و حالا که بریم این میتیگیشن بلاک رو، این کندل رو ببینید، بعد از اینکه شکسته این کندل برگشته اینجا نقطه ورود به ما داده CE میتیگیشن بلاک و بعد ریخته و همینا اگر مشخص میکردیم و میرفتیم توی 5 دقیقه روی همین میتیگیشن بلاک میتونستیم پوزیشن های فروش خیلی خوبی داشته باشیم و همینجوری با ساختار حرکت کنیم و بیایم پایین تر. ببینید اینجا ما دیلینگ رنجایی داشتیم که داره به سمت پایین میشکنه و روند توی 5 دقیقه سعودی بوده و تبدیل به نزولی شده، حالا داره میشکنه به سمت پایین. اینجا هم یه دیلینگ رنج دیگه داشتیم و این شکستی که اینجا رو به بالا اومده، شکست نامعتبر ایجاد کرده، ببینید اینجا هم اصلاح داده و بعد شکسته رو به پایین. حالا این مارکت شیفت برای ما معنی پیدا میکنه. اینی که میتونست ما رو به اشتباه بندازه نشون میده که اینجا قیمت توی ارزون فروشی بوده، تو گرون فروشی نیامده بعدش بریزه پایین. پس ما اینجا یک منطقه دوباره
به نام آنفینیش بیزنس داریم که اینجا یه کار ناتمومی مونده، قیمت توی گرون فروشی نیامده و این دیلینگ رنج شکسته و ازش خارج شده. اینجاها جاهاییه که ما میتونیم احتمال بدیم دیلینگ رنج بعدیمون با شکست نامعتبر میشکنه و بعدش دوباره برمیگرده و اینجا بهترین جا واسه فروش بوده. هم میتیگیشن بلاک 1 ساعته بوده، هم اینجا یه دونه منطقه بوده که تو گرون فروشی مونده و این اومده قیمت خورده بهش و وقتی که حداقل اینجا ما اگه وارد نمی‌شدیم این حرکت رو به پایین زده که گپ هم توش ایجاد کرده، برگشت به اون گپه، مخصوصا که به کف میتیگیشن بلاک ما خورده، دیگه اینجا با اطمینان بیشتری میتونستیم فروش انجام بدیم و همینطوری با دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه حرکت کنیم و همینجوری بیایم به سمت پایین. و اینجا هم باز ببینید من همینجوری دارم میگم چشم میبینه، اینجا هم باز یه دیلینگ رنجی داشتیم که این سایه شکست نامعتبر ایجاد کرده و قیمت اینجا باز به گرون فروشی خورده، باز شکسته رو به پایین. اینجاها دیگه خطرناک بود و این دیلینگ رنج رو اگر میگرفتیم اینجا مارکت شیفت واقعی داشتیم که درست هم هست، یه مارکت شیفت درسته، ولی این موقع ها باید بیایم یه تایم فریم بالاتر رو بررسی کنیم و اگر این کارو میکردیم میدیدیم که ما اینجا، بذاریم منم نگاه کنم ببینم، دیلینگ رنج 15 دقیقه هست و اینجا اومده پایین دوباره همه رو برگشته بالا و این میشه دیلینگ رنج تایم فریم 15 دقیقه ما که شکست نامعتبر ایجاد کرده و بعدش دوباره برگشته به پایین. و اگر تایم فریم 1 ساعته هم حواسمون بهش بود که میدونیم قیمت در طول روز داخل دیلینگ رنج 1 ساعته حرکت میکنه، اینجا فقط اومده تو گرون فروشی و بعدش ریخته. مولتی تایم فریم هم دوباره به این ویدیو اضافه شد و امیدوارم این جلسه هم مفید بوده باشه. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.